عیسی مسیح ما، راه دیدار خدا. عیسی مسیح ما گناهانم بخشیده، عیسی مسیح ما قدرت من شکسته، عیسی مسیح ما جنگ روحانی که قدرت عیسی مسیح پیدایش فصل سایه 15 رو تکرار میکنه. پس تسلیم خدا باشید، در برابر ابلیس ایستادگی کنید که از شما خواهد گریخت. یعقوب فصل 4 آیه 7. تا روزی که عیسی مسیح دوباره برگردد، تنها راه اطاعت از خدا را به ما نشان داده است. آن همان قدرتی است که از بالا می آید، یعنی پیدایش فصل 3 آیه 15 قدرت عیسی مسیح را مدام تکرار کنیم، اعلام کنیم و جنگ روحانی کنیم. اگر این کار رو بکنیم، هم بیماری روحی که نمی دونیم از کجا اومده شفا پیدا می کنه، هم همه شکست های جسمیمون ترمیم می شه و زندگیمون تعادلش بهبود می شه. پس این مشکل روحی چیه؟ با اینکه نجات پیدا کردیم، اما اعتماد نجات و فرزند خدا شدن رو نداریم. و حتی با اینکه نجات پیدا کردیم، قدرت مسیح رو که خداوند به ما داده نمیتونیم استفاده کنیم. پس اگر قدرت عیسی مسیح رو مدام برای خود استفاده نکنیم، خدای این جهان ابلیس، شیطان و روحهای شریر مسیح رو از قلبمون میدوستن. به خاطر همین در لحظه به حرفای شیطان گوش میدیم و به گذشته برمیگردیم. اما اگر عیسی مسیح پیدایش فصل 3 آیه 15 از دست زن رو که خدا به ما داده تا سر شیطان رو بزنیم به صورت مدام استفاده کنیم و جنگ روحانی کنیم، صورت خدا رو دوباره به دست میانیم. روی این زمین هم از پادشاهی خدا واقعا لذت میبریم و افراد موفقی میشیم. اگر به متی فصل 21 آیه 28 تا 32 نگاه کنیم، عیسی از طریق مثل دو پسر فرق بین کسانی رو که پیدایش فصل سایه 15 مسیر رو تکرار می کنن و کسانی که نمی کنن رو نشون داده. وقتی که عیسی به کنیسه رفت و کلام را آموزش داد، کاهنان اعظم و معلمان یهود اومده گفتن: تو به چه اجازه‌ای و قدرتی این کارها را انجام می دهی؟ عیسی هم به این افراد که مسیح رو نمی پذیرفتن فرمود: من به شما نمیگم که با چه قدرتی این کارها را انجام میدم. و عیسی در مورد مسئله دو پسر سخن گفته فرمود: شما چگونه فکر میکنید؟ فردی بود که دو پسر داشت. پسر اول به پدر گفت: بله، امروز به تاکستان رفته کار خواهم کرد. او بله گفت، ولی در آخر به تاکستان نرفت. پدر به نزد پسر دوم رفت و همین درخواست را کرد. آن پسر در جواب پدرش گفت: نمیرم. اما در آخر به تاکستان رفت و کاری که پدرش گفت را انجام داد. پس عیسی از جماعت پرسید: از بین این دو پسر کدام یک درخواست پدر خود را به جا آورد؟ آنها جواب داده گفتند: پسر دوم. شما عزیزان امروز از این مسئله عیسی چه نتیجه میگیرید؟ که اگر پیدایش فصل سایه 15 مسیر رو تکرار کنیم، با اینکه ممکنه بگیم دوست نداریم، ولی متوجه اشتباه خودمون میشیم و اطاعت میکنیم و برای انجام کار خدا مثل پسر دوم صاحب پادشاهی خدا میشیم. اما پسر اول گفت: چشم، انجام میدم، ولی به تاکستان نرفت. مثل این پسر کسانی هستند که انجیل رو دریافت میکنن، اما قدرت پیدایش فصل سایه 15 رو برای خودشون تکرار و استفاده نمیکنن و مثل به سر اول توبه نمی کنن و عمل با ایمان ندارن و اسیر شیطان شده نمی تونن از خداوند پیدایش فصل سایه 15 اطاعت کنن. به خاطر همین در زندگی بدون هیچ ثمری مثل درخت لعنت شده انجیر می و معبد دلشون پر از کثیفی میشه.
اما شما باقی ماندگان خدا مثل پسر دوم، حتی اگه بگید نمیرم و دوست ندارم، ولی با قدرت مسیح سر شیطون رو میزنید و با روحای شریری که باعث گناه اصلی در وجودتون شده جنگ روحانی میکنید و از خداوند اطاعت کرده فرد زیبای انجیل میشید. پس آماده این با هم با صدای بلند تکرار کنیم: عیسی مسیح است. من فرزند خداوند هستم. تمامی مشکلات حل شده. ای شیطان از من دور شو. روح القدس مرا پر کن. بشارت جهانی تا آخر این دنیا. من شاهد خداوند هستم. ما با اینکه نجات پیدا کردیم، اگر قدرت مسیح را برای خودمون مدام استفاده نکنیم چه اتفاقی میفته؟ انسان در از شبیه خدا آفریده شده و فردی روحانیه و از خدا برکت گرفته که با خدا با هم این جهان رو اداره کنه. اما قبل از آفرینش فردی وجود داشت که با خدا دشمنی میکرد و توسط خدا داوری شده به روی این زمین فرستاده شد که اسمش شیر قران شیطونه، که با همه فرشته های زیر دستش یعنی جن و روحای شریر به این زمین اومده و در نهایت شیطون تونست در پیدایش فصل 3 ظاهر بشه و با دروغ و حیله آدم و حوا رو فریب بده و از خدا دور کنه. به خاطر همین ما انسان‌ها که از نسل آدم به دنیا اومدیم، در اصل نمیتونیم خدا رو ببینیم و فرزند خدا بشیم، چون ما انسان‌ها به خاطر گناه اصلی از خدا دور شدیم و باید تا ابد در نابودی زندگی کنیم، چون فرزندان شیطان هستیم. اما خداوند ما انسان‌ها رو که به شکل خودش آفریده شدیم و خیلی دوست داره. به خاطر همین خدای خالق برای از بین بردن قدرت گناه، جهنم و مرگ، یعنی زدن سر کامل شیطان، خودش جسم پوشید و بر روی این زمین اومد و با مرگ بر روی صلیب و رستاخیزش همه مشکلات ما رو حل کرد. اون فرد همون پیدایش فصل 3:15 از نسل زن عیسی مسیحه. پس اصلا برای چی خدا پیدایش فصل 3:15 انجیل اصلی رو به ما داده؟ چون ما به یاد داشته باشیم که هنوز هم شیطان هست که ما رو فریب میده تا به یاد نیاریم که مشکل گناه اصلی، لعنت، مصیبت و قدرت جهنم و مرگ رو که شیطان در دست داره رو میتونیم با قدرت پادشاهی واقعی، کاهن اعظم واقعی و پیامبر واقعی مسیح بزنیم و نابودش کنیم. فقط از طریق نسل زن مسیحه که میشه سر شیطون رو زد و خدای نادیدنی رو دید. ما نباید یادمون بره که شیطان ماهایی رو که نجات پیدا کردیم و برای اینکه از نجات یافتنمون اطمینان پیدا نکنیم به ما حمله میکنه و به خاطر همین کاری میکنه که ما طبق خواست و تلاش خودمون زندگی کنیم. پس اگر مدام سر شیطون رو بزنیم، میتونیم از نجات اطمینان پیدا کنیم و همچنین میتونیم از فقر، ناتوانی، بیماری و عادتهای بد که ما رو اسیر خودشون کردن آزاد بشیم. اگه اینطوری بشه، میتونیم به رویای بشارت جهانی به 237 کشور دیاسپورا رو ببینیم. من از طریق عیسی مسیح فرزند خدا شدم. پس ای شیطونی که نمیذاری به این نجات اعتماد داشته باشم و در وجودم پیدایش فصل 3:15 عیسی مسیح رو تکرار نکنم، به نام عیسی مسیح ناصری از وجود من دور شو. اینطوری ما باقی ماندگان خدا اگر قدرت مسیح رو که از آسمون میاد تکرار کنیم، قدرت های تاریکی نابود میشن و ما میتونیم از هویت و فرزندی خدا لذت ببریم. ای خدای زنده، من که قادر نبودم تو رو ببینم،
پیدایش پس عیسی 15 عیسی مسیح از دست زن رو که به من دادی و راه نجات رو برای من باز کردی تا قدرت مسیح رو برای خودم کنم و فرزند خدا بشم ازت سپاس گذارم. همکنون هم شیطان باعث میشه که من اعتماد به نجات رو نداشته باشم و از قدرت عیسی مسیح استفاده نکنم و به من حمله میکنه. پس من نام عیسی مسیح پیدایش پس عیسی 15 رو در خودم تکرار میکنم تا تاریکی از من دور بشه و از طریق این جنگ روحانی رویای خدا رویای من بشه تا کلام خدا را به 237 کشور جهان دیاسپورا برسونم و شاگرد روحانی خدا بشم. به نام عیسی مسیح خداوند دعا میکنم. آمین.